آوریل 2022 سیلیکون راندباوت، شرق لندن. جان وود توی دفتر یه استارتاپ کریپتویی به اسم آزتک نتورک نشسته و داره رزومه‌های متقاضی‌های آگهی کارشون رو بررسی میکنه. آزتک نتورک خیلی جدی دنبال استخدام نیروهای متخصصه، مخصوصاً مهندسای نرم افزاری که بتونن به توسعه شبکه‌شون کمک کنن. جان برای مصاحبه ویدیویی با یکی از متقاضی‌ها به اسم بابی سیرا میره توی یه اتاق خصوصی که مزاحم بقیه همکاراش نشه. بابی علاوه بر رزومه یه معرفی‌نامه هم فرستاده بود که خیلی چیز عجیبی نبود، اما یه جمله عجیب آخرش نوشته شده بود: دنیا نتیجه‌های بزرگی رو با دستای من خواهد دید. جان میگه که این جمله خیلی شبیه دیالوگای شخصیت‌های منفی فیلم‌های جیمز باند بود. انقدر خبیثانه به نظر می‌رسید که انگار باید بعدش یه صدای خنده شیطانی میومد. سلام، اینجا ارز دیجیتاله و خوش اومدید به یه ویدیوی جذاب دیگه از دنیای کریپتو. قبل از اینکه بریم سراغ داستان این اپیزود، خواستم یه تشکری بکنم از همه پیام‌های پرمهرتون که تا اینجا برامون زیر ویدیوها میفرستادید. حقیقتا خوندنشون انرژی خیلی بالایی به تیم ما میده برای ادامه کار توی چنل یوتیوب و خیلی هم هیجان زده ایم از اینکه استقبال شما از کانال و محتوا انقدر بالا بوده. بهتون میتونیم قول بدیم که با قدرت تمام در حال تولید این شکل از محتوای ویدیویی و داستانی برای شما هستیم. خب دیگه خیلی معطلتون نمیذارم، بریم سراغ داستان این هفته. گفتیم که جان تماس ویدیویش رو با بابی شروع میکنه. اولین نشونه مشکوک اینه که بابی دوربینش رو روشن نمیکنه. صداش هم خیلی سخت شنیده میشد. انگار از یه جای خیلی شلوغ تماس میگرفت. Hello, I'm Bobby. Can you hear me? جان میگه که یارو خیلی غیر حرفه‌ای بود. نکته جالبش اینه که از دور و برش صدای یه محیطی شبیه کال سنتر میومد. انگار 3-4 نفر دیگه هم اونجا داشتن تماس میگرفتن یا مصاحبه میکردن. ماجرا وقتی عجیب تر شد که وقتی ازش پرسیدم اینا صدای چی هستن، میکروفونش رو هی قطع میکرد که صدای محیط نیاد. اما نمیدونست کی باید وصلش کنه. وقتی هم که من سوال میپرسیدم، گاهی یه مدت طولانی سکوت میکرد. دوباره وقتی ازش میخواستم میکروفون رو وصل کنه، این دفعه میکروفون رو باز میکرد اما دیگه قطعش نمیکرد. انگار جوابای بابی هم به سوالای جان فقط کلیگویی بودن. مثلا میگفت من یه مهندس بلاکچین موفق هستم و شما رو هم موفق میکنم. اما تناقضای خیلی آشکاری توی حرفش بود. توی رزومش نوشته بود کانادا زندگی میکنه، اما وقتی جان ازش پرسید گفت هنگ کنگه. وقتی پرسید چند وقت هنگ کنگی، باب نتونست درست توضیح بده و به لکنت میافتاد. جان که اهل نیویورکه و تو دوران بچگیش با کره‌ای‌های زیادی آشنا بوده، متوجه یه ته‌لهجه کره‌ای تو انگلیسی دست و پا شکسته این بابی سیرای مرموز میشه. جان تعریف میکنه که اینجا بود که موهای پشت گردنم سیخ شد. من قبلا درباره فعالیت‌های گروه لازاروس شنیده بودم و با دیدن این همه نشونه مشکوک حس کردم شاید قضیه جدی‌تر از این حرف است. انقدر احساس ترس کردم که تماس رو سریع قطع کردم. حدس جان درست بود. به نظر می‌رسید که رژیم کره شمالی داره سعی می‌کنه راهش رو به صنعت جهانی ارزهای دیجیتال باز کنه. با رونق بازار کریپتو، پول‌های نجومی توی این دنیای جدید مالی در گردش بود و این موضوع توجه هکرهای نخبه کره شمالی یعنی گروه لازاروس رو به خودش جلب کرده بود. بعد از این مصاحبه مشکوک، جان با حالت شوکه از اتاق میاد بیرون و به همکاراش میگه بچه‌ها فکر کنم همین الان با یه هکر کره شمالی صحبت کردم. همکاراش هم سخت شوکه شدن. همین قضیه رو سوژه خنده کرده بودن، هم یه مقدار ته دلشون واقعا نگران بودن. میگفتم فکر نمی‌کردیم انقدر مهم باشیم که کسی بخواد بهمون نفوذ کنه. البته این همون چیزیه که همه قربانی‌ها فکر می‌کنن که چرا باید دزدا و خلافکارا بیان سراغ من. حدود 2 هفته بعد از مصاحبه با بابی، جان متوجه میشه که دولت امریکا یک گزارش ویژه منتشر کرده که به شرکت‌های حوزه فناوری هشدار میده مراقب کره شمالی‌هایی که برای آگهی‌های کاریشون درخواست میدن باشن. جان توضیح میده که طبق گزارش خزانه‌داری امریکا، هزاران متخصص آیتی از کره شمالی خودشون رو به عنوان غربی‌ها جا میزنن تا توی شرکت‌های فناوری استخدام بشن. با توجه به کمبود نیروی متخصص آیتی تو دنیا، این افراد با حقوق‌های خیلی بالاتری از درآمدشون داخل کره شمالی استخدام میشن. دولت کره شمالی این پولا رو میگیره، یه مقدار خیلی کمی به خود این آدما میده و بقیه رو صرف برنامه‌های تسلیحات کشتار جمعیش میکنه. جامعه کریپتو طبیعتاً از افشای این گزارش مقامات آمریکایی شوکه شد. توی گزارش اومده بود که اگرچه خیلی از این متقاضیان کره شمالی ممکنه خودشون هکر نباشن، اما گاهی با هکرهای کره شمالی همکاری میکنن و بعضیاشون بعد از استخدام از دسترسی‌های خودشون برای نفوذ سایبری استفاده کردن. شرکت جان توی حوزه پرداخت‌های ارز دیجیتال فعالیت می‌کرد و این یعنی همیشه یه مقدار زیادی از پول مشتری‌ها رو در اختیار داشتن. پس کاملاً محتمل بود که هدف بابی کمک به هکرهای کره شمالی برای سرقت از داخل شرکت باشه.
از اون بدتر، اگه بابی استخدام میشد میتونست مسئول طراحی نرم افزارهای امنیتی سیستم‌های شرکت بشه که واقعاً طنز تلخی بود و فاجعه به بار میومد. جان میگفت شما میتونید توی صدها یا هزاران خط کد یه SPOF Single Point of Failure یا یه نقطه آسیب پذیری بحرانی بذارید که فقط خودتون ازش خبر دارید و پیدا کردنش هم خیلی سخته. یه هکر یا یه نفوذی کره‌ای میتونه این نقطه ضعف رو نگه داره و در زمان مناسب ازش برای سرقت وجوه شرکت شما استفاده کنه. جان تصمیم میگیره که داستانش رو توی شبکه‌های اجتماعی به اشتراک بذاره. بلافاصله سیل پیام‌ها سرازیر میشه. خیلی‌ها تجربه مشابهی داشتن، اما جالب‌ترین داستان رو یکی از دوستاش که از یه فضای کار اشتراکی توی بروکلین باهاش آشنا شده بود براش تعریف میکنه. این دوست آشنا میگفت که من توییتتو خوندم جان. میدونستی ما 6 ماه بود که یه نفوذی کره شمالی تو تیممون داشتیم؟ جان با تعجب میپرسه که چطور همچین چیزی ممکنه؟ دوستش توضیح میده که ما یه نفر رو استخدام کردیم که پیش ما با اسم مستعار کار میکرد. تا اینکه FBI بهمون زنگ زد و گفت ردیابی کردن که پولایی که ما به این بابا میدیم به یه حسابی توی کره شمالی میره. اونجا بود که مجبور شدیم یه بررسی امنیتی کلی انجام بدیم و هویت همه کارمندا رو چک کنیم. جالب اینجاست که این فرد بهترین مهندس تیم ما بود و از دست دادنش واقعا ناراحت کننده بود. احتمالاً اون مهندس اهل کره شمالی هم از دست دادن این شغل براش سخت بوده. یادمون باشه که طبق قطعنامه سازمان ملل همه کشورهای عضو باید ویزای کاری کره شمالی ها رو لغو می‌کردن. اما مقامات آمریکایی معتقدن که هنوزم هزاران متخصص آیتی کره شمالی توی چین، روسیه، آفریقا و جنوب شرق آسیا مشغول به کارن. حقوقی که جان به متقاضیا پیشنهاد میداد خیلی بیشتر از چند صد دلاری بود که این افراد میتونستن توی شرکت خودشون به دست بیارن. جالبه که این نفوذی‌های کره شمالی نه تنها مهارت‌های فنی بلکه مهارت‌های اجتماعی لازم برای همچین نقشی رو هم دارن. تصور کنید 6 ماه تظاهر کنید که یه ملیت دیگه‌ای دارید و یه داستان کاملا ساختگی از گذشته‌تون توی زندگی بسازید و خودتون هم باورش کنید. این همون نوع جاسوسیه که گفتیم دولت امریکا به شرکت‌های فناوری در موردش هشدار میده. پس مشخصه که این داستان میتونه یکی از میون هزاران داستان مشابه باشه. وقتی از جان پرسیدن الان که به گذشته نگاه میکنی چه حسی داری؟ گفتش که همه چیز خیلی غیر واقعی به نظر میاد. حتی همین جمله که بعضی از کارمندای حوزه ارزهای دیجیتال حقوقشون رو به برنامه‌های توسعه سلاح‌های هسته‌ای میفرستن هم کاملا مسخره به نظر میاد. کلاً الان خیلی محتاط‌تر و بدبین‌تر شدم نسبت به اینکه پولا و کدها از کجا میان. احتمالش خیلی زیاد بود که همین بابی سیرا واقعا اهل کره شمالی باشه، یا خودش یه هکر باشه یا باشون زندگی کنه. حتی ممکنه هم دورشون توی مدرسه باشه یا الان با اونا توی خوابگاهی بیرون از کشور زندگی کنه. اینجا یه خبرنگار از BBC فضولیش گل میکنه و میره سراغ این که آیدی بابی رو از جان بگیره. خبرنگاره میگه که راستش مطمئن نبودم بابی جوابمو بده. شاید اصلا اکانتش رو عوض کرده باشه. با این حال خطمو امن کردم. از یه موبایل و اکانت موقتی هم استفاده کردم تا ردی از اطلاعات شخصیم ندم. تماس که گرفتم فقط صدای زنگ اومد و هیچ کس جواب نداد. منم قطع کردم. اما چند لحظه بعد بابی شروع کرد به تایپ کردن. سلام، منم بابی. گفتم میشه حرف بزنیم؟ جواب داد پروژه داری برام؟ انگار واقعا یارو دنبال کار میگشت. بعد ازم اکانت لینکدین خواست. خب این ریسک داشت چون لازاروس گروپ با لینکدین هم سراغ تومه‌هاش میتونه بره. ولی خب اسممو میدونست دیگه، پس براش فرستادم. بعدش ازم پرسید چی میخوای؟ بهش صادقانه گفتم که من خبرنگار یه پادکستم که موضوع گزارشم درباره هکرهای کره شمالیه. تو برای کره شمالی کار میکنی؟ میشه نظرتو بگی؟ بعد این دیگه هیچ جوابی نداد و غیب شد. یه بار دیگه هم خبرنگار بهش زنگ زد ولی جواب نداد. انگار از ترسش قایم شده بود. خبرنگاره میگه که صادقانه بگم تعجبی هم نداره کارش. من مجبور بودم بهش بگم کیم. همونم باعث شد دیگه جوابمو نده. مصاحبه‌ای که دلم می‌خواست باهاش بکنم هم عملی نشد. اما دست کم یه چیزی برام روشن شده بود. نیروهای آیتی کره شمالی اونقدر هم مخفیانه عمل نمی‌کنن. اونقدر دنبال پول و کارن که خودشونو توی مراحل لو میدن. ترفندای نفوذ کره شمالی‌ها توی کریپتو از رزومه‌های جعلی هم فراتر میره. لازاروس گروپ مدت هاست که بازار کریپتو رو زیر نظر داره. اما این لازاروس کیه؟ اسمشون رو شما هم نشنیده بودید، نه؟ پس ادامه داستان رو با همون همراه باشید. اینجا میخوایم داستان جان رو رها کنیم و بریم سنگاپور، جایی که داستان اصلیمون قراره اونجا اتفاق بیفته. قبل از این کار یه درخواست دارم ازتون. اگر از ویدیوهای ما خوشتون میاد و دوست دارید بقیه هم در جریان کانال یوتیوب ما قرار بگیرن، میتونید برای دوستاتون این ویدیوها رو بفرستید و توی شبکه‌های اجتماعی به اشتراک بذاریدشون.
برای هر کدوم از این داستان‌ها کامنت بنویسید و از همه مهمتر کانال ما رو دنبال کنید تا به محض انتشار ویدیوهای دیگه درجا بتونید ببینیدشون. خب بریم جنوب شرقی آسیا و سروقت داستان. یکم تو زمان برمیگردیم به عقب تا جایی که میرسیم به سپتامبر 2020. درست نصف شبه و یه فاجعه در انتظار یکی از شرکت‌های بزرگ ارز دیجیتاله. ساعت حدود 4 صبح به وقت سنگاپوره و جینگ چونگ با یه تماس تلفنی از خواب بیدار میشه. تماس از طرف یکی از مدیرهای بالارده شرکتشونه. حرف زیادی نمیزنه و فقط میگه که یه اتفاقی افتاده، باید سریع بیای دفتر. جینگ توی صرافی ارز دیجیتال به اسم کوکوین کار میکنه. قطعاً اسمش رو شنیدید. دفتر مرکزیشون توی سنگاپوره با منظره خلیج مارینا، همون منطقه گردشگری معروف با هتل‌های فوق مدرن و استخرهای روی پشت بوم. کوکوین از اون شرکتاییه که شعارشون اینه که سخت کار کن و سخت تفریح کن. تو دفترشون باشگاه دارن، ماشینای آرکید بازی‌های قدیمی دهه 80 و 90 و خلاصه کلی امکانات تفریحی در دسترسشونه. چیزی که مشخصه اینه که ساعت 4 صبح کسی برای بازی آرکید کردن احضار نمیشه. اما واقعا چه اتفاقی افتاده بود که اینقدر قضیه بحرانی بود؟ توی تاکسی جینگ داره با خودش فکر میکنه که چه اتفاقی میتونه انقدر بد باشه که این موقع شب یا این موقع صبح باید برم دفتر. برای یه صرافی ارز دیجیتال بدترین اتفاق ممکن یه حمله امنیتیه، یه هک. وقتی میرسه دفتر و میبینه تقریبا همه بنیانگذارای شرکت اونجان، مطمئن میشه که خب دیگه واقعا یه اتفاق بدی افتاده. میگه مثل فیلم‌های مارول بود. وقتی همه ابرقهرمانا جمع میشن میفهمی اوضاع خیلی خرابه. حدسش هم درست بود. کوکوین هک شده بود. انگار خیلی سریع متوجه حمله شده بودن. حمله ساعت 3 صبح به وقت سنگاپور شروع شده بود. 1 ساعت قبل از اینکه جینگ رو صدا کنن. وقتی هم که جینگ میرسه، تیم ضربتشون در حال انجام اقدامات امنیتی بود. تیم امنیتی یه سری تراکنش غیرعادی توی سیستم میبینن. کیف پول‌های شرکت به طور سیستماتیک در حال خالی شدن از همه دارایی‌های کریپتویی بود. بیت کوین، اتر و بقیه آلت کوین ها. یه نفر یه جایی داره سعی میکنه کل دارایی‌های شرکت رو کاملا خالی کنه. کارمنده امنیت شرکت با عجله در حال انتقال بقیه وجوه از کیف پول‌های هک شده به کیف پول‌های امنی هستند که امیدوارن از دسترس هکرها دور باشه. جینگ میگه انگار داشتیم با هم مسابقه میدادیم. همزمان که ما داشتیم پولا رو جابجا می‌کردیم، اونا هم داشتن سعی می‌کردن پولای بیشتری رو از پلتفرم خارج کنن. بالاخره شانس باهاشون یار میشه و بعد از یه مدت به نظر میاد که تیم امنیتی کم کم داره برنده میشه. تا وقتی جینگ برسه دفتر، بیشتر وجوه رو به والت‌های امن منتقل کردن. اما وقتی گرد و غبار میخوابه و حساب میکنن که چقدر دزدیده شده، متوجه میشن این رقم دزدی خیلی بزرگتر از اون چیزیه که فکر میکردن. نزدیک به 300 میلیون دلار بیت کوین، اتر و سایر دارایی‌های کریپتویی که در عرض چند دقیقه ناپدید شدن. همینطور که خورشید داره از روی خلیج مارینای سنگاپور طلوع میکنه، جینگ که توی تیم مارکتینگ کوکوین بود، تمرکزش رو میذاره روی این که چطور این خبر رو به مشتریای کوکوین برسونه. باید سریع عمل کنن چون مشتریا خودشون فهمیدن یه چیزی درست نیست. جینگ میگه وقتی رسیدم دفتر، تو اینترنت شایعه‌ای شروع شده بود که میگفت یه مشکلی تو کوکوین هست. کامیونیتی بزرگ کوکوین توی تلگرام و توییتر وحشت کرده بودن. کاربرا اصلا چجوری فهمیده بودن؟ قسمتیش به خاطر نحوه سازوکار ارزهای دیجیتال بود. میدونیم که هر بار که شما از یه ارز دیجیتال استفاده میکنید، یعنی مثلا یه تراکنشی انجام میدید و برای مثال با بیت کوین یه چیزی میخرید، این تراکنش روی چیزی مثل یه دفترچه آنلاین عمومی به اسم دفتر کل توزیع شده روی بلاکچین بیت کوین ثبت میشه. این یکی از بنیادهای اصلی کارکرد ارزهای دیجیتاله. هر ارز دیجیتال یا بلاکچین اختصاصی خودشو داره یا روی بلاکچین میزبان دیگه داره فعالیت میکنه. ولی در هر صورت این مهمه که تمام اطلاعات تراکنش‌ها روی این دفاتر عمومی ثبت و ضبط میشه و هر کسی که اراده کنه میتونه به این اطلاعات دسترسی داشته باشه. کاربرای کوکوین هم که این فعالیت‌های مشکوک رو روی آدرس عمومی کیف پول بیت کوین و ارزهای دیگه روی بلاکچین میدیدن، متوجه شده بودن که یه نفر داره مقادیر عظیمی از پول رو از کیف پول‌های کوکوین برمی‌داره. تا اون موقع تو سال 2020 صرافی‌های ارز دیجیتال تبدیل شده بودن به هدف‌های محبوب و دوست داشتنی گروه‌های هکری سراسر دنیا. 10 مورد مشابه این هک اتفاق افتاده بود، اما اتفاقی که برای کوکوین افتاده بود باید بدونیم که خیلی بزرگتر بود و مبلغ سرقت شده سرسام‌آور بود. جینگ بعد از اینکه دیگه متوجه حساسیت ماجرا شده بود، سریع اطلاعیه‌ای از طرف شرکت و به صورت آنلاین منتشر میکنه که بله کاربرای عزیز، به کوکوین حمله شده. تحقیقات هم در جریانه و لطفاً صبور باشید.
مدیرعامل کوکوین هم به تیمشون اعلام کرده بود که ظاهراً هکرها به کلیدهای خصوصی کیف پولهای گرم صرافی دسترسی پیدا کرده بودند. اما سوال اصلی اینه که چطور این سرقت اتفاق افتاده بود. کوکوین هیچ وقت جزئیات دقیق نحوه نفوذ هکرها رو فاش نکرد. اما میدونیم که وقتی رفتن داخل سامانشون به کلیدهای خصوصی کیف پولهای کوکوین دسترسی پیدا کردن. کلید خصوصی هر والت در واقع رمزهای منحصر به فردی هستن که این کیف پولها رو باز میکنه. بعد از اون دیگه همه چی برای هکرها حی و حاضر بود. کوکوین سریعاً از یکی از بهترین کاراگاه‌های دنیای کریپتو کمک میخواد. کسی که اون طرف دنیا تو واشنگتن دی سی بود و داشت از بعد از ظهر آفتابیش لذت میبرد. اینجا با شخصیت اول داستانمون آشنا میشید. خانم ارین پلانت. ارین که معاون بخش تحقیقات شرکت چین آنالیسیسه، میگفت که وسط یه پیکنیک خانوادگی بودم که پیام اومد نزدیک 300 میلیون دلار از یه صرافی دزدیده شده. نشستم روی چمنا، گوشیمو درآوردم و شروع کردم به بررسی. جذابیت و خوبی بلاکچین اینه که میتونید قطعات پازل رو بذارید کنار هم و ببینید که دارایی‌ها در لحظه از کجا میان و کجا میرن. شما فقط باید دنبالشون کنید. گفتیم چین آنالیسیس. بذارید یکم بیشتر راجع به این شرکت بگیم. چین آنالیسیس یکی از شرکت‌های پیشرو در ردیابی ارزهای دیجیتاله. همونطور که بانک‌ها کارگاه‌های مالی دارن که پول رو ردیابی می‌کنن، چین آنالیسیس هم همین کارو با کریپتو انجام میده و از تحلیل همون دفاتر توزیع شده یا بهتر بگیم DLT ها که حاوی سوابق عمومی بلاکچین هستن استفاده می‌کنه. کار ارین و همکاراش اینجوریه که به مجریهای قانون کمک میکنن تا وجوه غیرقانونی بعضی از بدترین مجرمهای دنیا رو ردیابی کنن. به قول خودش ما دنبال کیف پولایی هستیم که تحت کنترل تروریست‌ها، مجرمان آزار کودکان و افراد، نهادها و کشورهای تحت تحریم هستن. ارین میگه که توضیح دادن شغلش به دوستان و خانواده براش یه مقدار سخته. میگه که همه میپرسن چی کار میکنی؟ فکر میکردم تعمیرکار پرینتری. هیچکس واقعاً ارزهای دیجیتال و فناوری پشتش یعنی بلاکچین رو به خوبی نمیفهمه. بگذریم. وقتی پیام کوکوین به ارین میرسه، ارین نرم افزار اختصاصی چین آنالیسیس رو روی گوشیش باز میکنه که بهش اجازه میده حرکت مبدأ و مقصد ارزهای دیجیتال رو در لحظه ردیابی کنه. ارین میگه که من 2 بچه دارم که اون لحظه داشتن دور و برم میدویدن و هی گوشی رو از دستم میقاپیدن که تو یوتیوب کارتون ببینن. منم گوشی رو از دستشون میکشیدم عقب که 300 میلیون دلار رو دنبالش کنم. حالا اینجا شاید فکر کنید که خب اگر یه مقدار زیادی دارایی دیجیتال دزدیدید، اولین کار اینه که تبدیلش کنید به دلار یا پوند یا هر ارز فیات دیگه‌ای. درسته، اما این هدف نهاییه و در واقعیت هم خیلی سخته. فقط چند تا صرافی تو دنیا هستن که میتونن معاملات به این بزرگی رو انجام بدن. بیشترشون هم صرافی‌های معتبری هستن و طبعاً با مجرما همکاری نمی‌کنن. با این حال درسته که نقد کردنش خیلی سخته، اما باید بدونیم که غیر ممکن نیست. ارین توضیح میده اگر دزد یه هکر حرفه‌ای باشه که در کیس کوکوین میتونیم بگیم قطعاً بوده، یه مسیر پیچیده پولشویی رو دنبال میکنه. لحظاتی بعد از اینکه هکرها کنترل کیف پول‌های کوکوین رو به دست میگیرن، شروع میکنن به انتقال وجوه به صدها کیف پول دیگه. هر کیف پول یه آدرس عمومی داره، یه رشته کاراکتر از حروف و اعداد. یه چیزی مثل همین شماره حساب بانکی مثلا. ارین با نرم افزار ردیابی کریپتوش میتونست ببینه که دارایی‌ها از یه آدرس به آدرس دیگه میرن و این کار هزاران بار داره تکرار میشه. هکرها این فرآیند رو اتوماتیک کرده بودن. پس همه چیز داشت با سرعت برق اتفاق میافتاد. ارین میگه که آدرنالین و هیجان زیادی تو این کار بود. مثل یه تعقیب و گریز پلیسیه. انگار داری یه ماشینی که از تو بزرگراه با سرعت زیاد میرونه رو تعقیب میکنی که بگیریش، در حالی که از خروجی‌ها میپیچه و از تونل‌ها رد میشه. فقط فرقش اینه که اینجا همه چیز دیجیتاله و در لحظه اتفاق میفته. اما وقتی هکرها وجوه دزدی رو توی بزرگراه‌ها و کوچه پس کوچه‌های دنیای کریپتو میچرخونن، به یه چیزی بیشتر از سرعت نیاز دارن تا از دست ارین و همکاراش بتونن فرار کنن. پس شروع میکنن به تبدیل وجوه دزدی به ارزهای دیجیتال مختلف. مثل اینه که هکرها داشتن پلاک ماشینشون رو هی عوض میکردن یا یه رنگ جدید بهش میزدن. اما از اون طرف هم ترفندها و نرم افزارهای ردیابی چین آنالیسیس خیلی پیشرفته است. این تبدیل ارزهای دیجیتال به همدیگه به ندرت میتونه گمراهش کنه. هکرها هم احتمالاً اینو میدونستن، پس یه ترفند دیگر رو امتحان میکنن. ارین وسط پیکنیکش با خانواده‌اش داشت میدید که هکرها دارن وجوه دزدی رو به یه چیزی به اسم میکسر ارز دیجیتال میفرستن. اینکه میکسر چیه رو بیاید از زبون خود ارین بشنویم. ارین میگه که میکسرها جزء تکنیک‌های پولشویی خیلی محبوب توی دنیای کریپتو هستن. تصور کنید 100 دسته اسکناس دارید. همه این بسته ها رو کشاشون رو برمی‌دارید و میذاریدشون روی میز و همه رو با هم قاطی می‌کنید. حالا وقتی یه اسکناس برمی‌دارید، هیچ جوره نمیتونید حدس بزنید که این اسکناس از کدوم یکی از اون 100 تا دسته بوده.
بذارید بیشتر توضیح بدم. فرض کنید من یه مقداری بیت کوین دزدیدم. میدونم که کاراگاه‌ها دنبالشن و میخوان پسشون بگیرن. پس در ازای یه کارمزدی بیت کوین هامو میفرستم به یه سرویس میکسر آنلاین که با سکه های بقیه قاطی میشه و بعد اون میکسر همون مبلغو بهم برمیگردونه. اما دیگه این بیت کوین های اولیه من با تاریخچه به خصوصشون روی DLT نیستن. باید توجه داشته باشید که همه افرادی که از میکسر استفاده میکنن لزوما خلافکار نیستن، ولی خب کسی که از این سیستم‌ها استفاده میکنه یکم مشکوکه دیگه کارش. پس وقتی بیت کوین‌های کثیف رو میفرستیم به یه میکسر، برنامه میکسر به طور تصادفی همه اونها رو با بقیه سکه‌ها قاطی میکنه. یعنی سکه‌های کثیف من رو با تمیزا مخلوط میکنه و بعد یک کیف پول جدید به من میده که همون مقدار بیت کوینی که فرستادم توش هست. اما الزاما اینا اون بیت کوین‌های دزدی که ریخته بودم تو میکسر نیستن. بگذاریم. برگردیم به داستانمون. میکسرها کارو برای ارین خیلی سخت میکنن. میتونست ببینه که هکرها دارن دارایی‌های دزدی کوکوین رو به سرویس‌های میکسری مثل چیپ میکسر و تورنادو کش میفرستن. دیگه خیلی سخت میشه فهمید که کدوم یکی از این تراکنش‌های خروجی از این کیف پول‌های میکسر مال دزدهای کوکوینه. بدتر این که هکرهای کوکوین میتونن این فرایند رو هر چقدر که بخوان تکرار کنن. ارین میگه هر بار که به یه میکسر میخورن ردیابی سخت‌تر میشه. به قابلیت‌ها و نرم افزارهای خیلی پیشرفته نیاز داریم و اصلاً کار آسونی نیست. شاید بگید خب نمیشه با این میکسرها مثلا تماس گرفت و گفت آقا این پول دزدیه، قاطیش نکنید. اینجا لازمه بدونید که این سرویس‌های آنلاین معمولاً خیلی اهل همکاری نیستن. طبق قوانین آمریکا بیشتر میکسرها به عنوان کسب و کارهای خدمات مالی و بدون مجوز طبقه بندی میشن. کاملا غیرقانونی نیستن، اما کم کم دارن به عنوان سرویس‌های غیر مجاز شناخته میشن. طرفدارای کریپتو اما معتقدن که میکسرها کاربردهای قانونی هم دارن. واقعا بعضیا هستن که صرفا نمیخوان هویتشون توی بلاکچین مشخص باشه و به خاطر حفظ حریم خصوصیشون دارن از این سرویس‌ها استفاده میکنن. اینجا داستان یه مقدار جالب‌تر میشه. وقتی که دارایی‌های کوکوین همینطور مرتب دارن از میکسرها رد میشن، ارین متوجه یه نشونه مهم میشه. این وجوه با مبالغ خیلی خاص و مشخص به میکسرها فرستاده میشن و بعد با یه الگوی آشنا جابجا میشن. ارین با تجربه بالایی که داره این الگو رو قبلا دیده بود توی کارهای یه گروه هکری خاص، گروهی که چندین بار باهاش روبرو شده بود، گروه لازاروس. ارین میگه که این روزا انقدر کره شمالی توی فعالیت‌های غیرقانونی دخیل شده که هر وقت یه صرافی کریپتو هک میشه، مظنون‌های ردیف اولمون همیشه کره شمالی‌ها هستن. اما بالاخره این لازاروس کیه یا کیا هستن؟ گروه لازاروس یه تیم تبهکار سایبریه که از طرف رژیم کره شمالی فعالیت میکنه. لازاروس سال 2019 به صرافی آپبیت حمله کرد و حدود 49 میلیون دلار ارز دیجیتال از این صرافی به جیب زد. در کل تخمین زده میشه که این گروه تا حالا بیشتر از 1.75 میلیارد دلار رمز ارز سرقت کرده باشه. متخصصا میگن بخش زیادی از این پول مستقیما به برنامه‌های تسلیحات هسته‌ای کره شمالی تزریق میشه. برای همینه که متوقف کردنشون خیلی ضروریه. به همین منظور تو سال 2020 دولت آمریکا این موضوع رو جدی‌تر دنبال کرد و چند تا اقدام سخت انجام داد. از جمله تحریم 2 نفر از چینی‌هایی که پول‌های دزدی لازاروس رو می‌شستن و توقیف 280 آدرسی که با سرقت‌های گروه لازاروس مرتبط بودن. ارزهای دیجیتال لبه فناوری توی دنیای مالی هستن. حتی کسانی که یه عمری توی حوزه مالی کار کردن هم گاهی درک فناوری‌های پشت این ارزهای دیجیتال براشون سخته. اما دیدیم که این هکرهای حرفه‌ای گروه لازاروس دزدی و پولشویی کریپتو رو مثل آب خوردن انجام میدن. کره شمالی هیچ وقت دخالتش توی سرقت از کوکوین رو نپذیرفت و همیشه هر ارتباطی با گروه لازاروس رو انکار کرده. حتی BBC با سفارت کره شمالی در لندن تماس گرفته بود تا درباره اتهامات مطرح شده نظرشون رو بپرسه، اما هیچ وقت جوابی داده نشد. با این حال ارین مطمئنه که هکرهای لازاروس پشت حمله به کوکوین بودن. در واقع چند تا سرنخ داشتن که ثابت می‌کرد این هک کار گروه لازاروس بوده. این ارتباط هم به استراتژی شستشوی پول برمیگرده. لازاروس بارها برای پولشویی از یه روش خاص استفاده کرده بود. بیاید استراتژیشون رو بیشتر روشن کنیم. اولا که لازاروس ارسال پول‌های دزدی به میکسرها رو با تراکنش‌های ساختارمند و تقریباً هم مقدار انجام میداد. معمولاً یه اعدادی نزدیک عددهای رند انتخاب می‌کردن تا سفارششون خیلی تو چشم نباشه. بعد صبر می‌کنن تا خروجی هر میکسر تایید بشه و بعدش سفارش بعدی رو میزنن. چون اگر میکسر به مشکل بخوره همه پولشون از دست میره. در نهایت پول میکس شده رو میفرستن به چند صرافی خاص. معمولاً هم از طریق بروکرهای OTC این کار انجام میدن.
هکرهای کوکوین هم همین الگوها رو توی کارشون داشتن. به علاوه شواهد دیگه‌ای هم بود که نشون میداد این کار لازاروسه، ولی این شواهد هیچ وقت رسمی اعلام نشدن. واقعا خودمونم کنجکاو بودیم که بدونیم. کنار اینا 2 تا آدرس دیگه هم بودن که گروه لازاروس قبلا ازشون استفاده کرده بود و پولایی که از طریق هک یه پروتکل دیفای به اسم هاروست فایننس دزدیده شده بود رو به همین آدرس‌ها ریخته بودن. بعضیا میگفتن شاید حمله هاروست فایننس هم کار لازاروس بوده، ولی قطعی نمیشه گفت. با این حال گروه لازاروس همچنان تونسته بزرگترین سرقت ارزهای دیجیتال رو در سال 2020 رقم بزنه. سرقتی در حدود 275 میلیون دلار از صرافی کوکوین. این مبلغ بیشتر از نصف کل کریپتوهایی بود که تو سال 2020 دزدیده شده بود. تو قضیه کوکوین لازاروس یه حرکت جدیدی هم زد. بخشی از پول رو از طریق پلتفرم‌های دیفای شستشو دادن. پلتفرم‌های دیفای به کاربرا اجازه میدن بدون یه واسطه متمرکز یه ارزی رو با یه ارز دیگه عوض کنن. از اونجایی که این صرافی‌های غیر متمرکز یا به عبارتی دکس‌ها تحت نظارت هیچ نهاد یا دولتی نیستن، دیگه خودشون رو موظف به دریافت احراز هویت یا KYC از سمت کاربران نمیدونن و این یعنی مجرما راحت‌تر میتونن ردشون رو توی این پلتفرم‌ها مخفی کنن. توی نمودارهای تحلیلی چین آنالیسیس یه نمونه از این متد پولشویی رو دیدیم. هکرها اول یه مقدار زیادی توکن لینک دزدی رو از یک کیف پول واسطه فرستادن به صرافی غیر متمرکز یونیسواپ تا تو همون لحظه اون رو تبدیل کنن به اتریوم. بعدش بدون اینکه نیازی باشه جایی احراز هویت کنن، همون مقدار اتر رو تو همون آدرس تحویل گرفتن. هکرها هم به همین شکل بارها و بارها همین حقه رو با توکن‌های مختلف تکرار کردن و گفتیم حتی این روند رو اتوماتیک کرده بودن. اینکه لازاروس داشت هر روز بیشتر و بیشتر سراغ دیفای میرفت، نشون میداد که چقدر سریع خودش رو با شرایط و دنیای جدید مالی وفق میده. داده‌های چین آنالیسیس نشون میداد که استفاده از دیفای توسط لازاروس تو سال 2020 تقریباً 2 برابر شده. به نظرم میتونیم نتیجه بگیریم که بخشی از علتش اینه که صرافی‌های متمرکز بزرگ هم امنیتشون رو بالا برده بودن و سختگیری بیشتری میکردن. این باعث شده که لازاروس بیشتر پول دزدیش رو به جای صرافی مستقیم بفرسته به میکسرها و صرافی‌های غیر متمرکز. پس گفتیم که لازاروس توی صرافی‌های مختلف کلی آدرس جدید میساخت و پولاشو اینور اونور میبرد. تو سال 2019 نزدیک 470 آدرس مختلف توی 20 تا صرافی مطرح داشتن. اما تو سال بعدی یعنی 2020 این عدد یهویی پرید به 2078 آدرس. این نشون میداد که دارن کل پول رو پخش میکنن تا ریسک مسدود شدن یه آدرس خاص رو کم کنن. خیلی از این آدرس‌ها شاید مستقیم دست خود لازاروس نباشه. ممکنه دست بروکرهای OTC یا سرویس‌های واسطه‌ای باشه که پول رو به نمایندگی از لازاروس جابجا میکنن. وقتی تیم چین آنالیسیس بررسی کردن که بفهمن این آدرس‌ها چقدر پول از منابع مجرمشون میگیرن، متوجه شدن که بخش اعظم پول‌ها میره به آدرس‌هایی که مقادیر بالای پول تمیز هم دریافت میکنن و ظاهراً حسابای عادی هستن. حالا یه سوالی ازتون دارم. به نظرتون ارین میتونست این کریپتوهای دزدیده شده رو پس بگیره؟ لازمه اینجا بدونیم که بخشی از اون 300 میلیون دلار از دست رفته رو حتی ارین و همکارانش هم نمیتونستن پیگیری کنن. اما باید بدونیم که همه این 300 میلیون دلار از دست نرفته بود. ارین یک کشف جالبی کرد. بخشی از کریپتوهای دزدی کوکوین الان توی کیف پول دیجیتال بود که اون و همکارانش از قبل زیر نظرش داشتن. ارین توضیح میده که یه سری دارایی توی یه والت بودن که از پرونده‌های هک‌های قبلی میدونستیم که این آدرس یا آدرس‌ها مستقیما به کره شمالی مرتبط بودن. اینجا متوجه شدیم که دارایی‌هایی که توی کوکوین هک شدن هم به همین آدرس‌ها واریز میشن. به عبارت ساده‌تر اگر پولی که از چند تا جرم مختلف به یه حساب بانکی رفته رو بررسی کنیم، احتمالاً صاحب اون حساب‌ها یا همه جرم‌ها رو مرتکب شده یا حداقل از همشون منفعت برده. واسه همینه که همیشه فعالهای دلسوز حوزه کریپتو و صرافی‌ها همیشه نسبت به عواقب حساب‌های اجاره‌ای هشدار میدن. ارین اینجا دیگه میتونست وجوه دزدیده شده رو ببینه، اما خب که چی؟ دستش که بهشون نمیرسید. نکته مهم اینه که ارزهای دیجیتال غیر متمرکزن، یعنی هیچ بانک یا دولت یا مقام مسئولی کنترلشون نمیکنه. بنابراین برخلاف حساب‌های بانکی، مسدود کردن یا توقیف کیف پول‌هایی که این هکرها کنترل میکنن خیلی سخت‌تره و در اغلب موارد نشدنیه. ناامید کننده است، ولی خب به نظر میاد که هکرها برنده شدن. اما یادمون نرفته که هکرها بالاخره میخوان این پول رو نقد کنن دیگه، درسته؟ فایده‌ای نداره که صدها میلیون دلار کریپتو بدزدی اما نتونی خرجش کنی. اگر رژیم کره شمالی میخواد ازش برای خرید قطعات بمب یا موشک استفاده کنه، بالاخره به پول سنتی یا به عبارتی پولهای فیات نیاز داره دیگه.
ارین میگه که ارز مورد علاقه گروه لازاروس برای نقد کردن یوان چینه. پس تا اینجا متوجه شدیم که آخرین مانع برای هکرها اینه که یه صرافی کریپتو پیدا کنن که بتونن بهش اعتماد کنن و این دارایی‌های دزدیده شده رو به یوان تبدیل کنن. پس ارین میتونست امیدوار باشه که هکرها یه جایی اشتباهی بکنن و بخشی از پولهای غیرقانونی رو به یه صرافی معتبر بفرستن که تحت قوانین یه سری دولت‌ها فعالیت میکنه. اینجوری میتونن در صورت پیگیری سریع باهاشون تماس برقرار کنن، دستور مسدودسازی حساب‌هاشون رو بدن تا پلیس کارها و رویه‌های قانونی رو برای برگردوندن پولا انجام بده. این روند گاهی جواب میده، گاهی نه. ارین که میتونست ببینه کریپتوهای دزدی توی کیف پول تحت کنترل هکرهاست، تصمیم گرفت در کنار هکرها بازی انتظار رو ادامه بده. اما هکرهای گروه لازاروس واقعا صبور بودن و به این زودی قصد انجام کاری با این کریپتوها نداشتن. ارین میگه هدف هکرها اینه که روی کریپتوها بشینن تا زمانی که کسی حواسش بهشون نباشه و اون وقت شروع کنن به نقد کردنشون. داستان اینجوریه که معمولا صبر میکنن، یه کمش رو جابجا میکنن، دوباره صبر میکنن، بعد مثلا یه مقدار خاصی، مثلا 50 تا بیت کوین رو دوباره جابجا میکنن که اگر این مقدار توقیف شد کل سرمایه‌شون از دست نره. تو پرونده کوکوین، ارین و همکاراش توی شرکت چین آنالیسیس نهایتاً تونستن بخش زیادی از این دارایی‌ها رو تا یه صرافی معتبری که باشون همکاری هم می‌کرد ردیابی کنن. دقیقاً معلوم نیست چرا لازاروس اشتباه کرد و کریپتوهاشو به اونجا فرستاد. شاید سهل انگاری کردن یا ارین و مقامات رو دست کم گرفتن، اما اشتباه می‌کردن. ارین میگه که فکر کنم حدود 84% از کریپتوهای دزدیده شده از کوکوین برگردونده شد. این خب بخش زیادی از پول بود، یعنی چیزی حدود 204 میلیون دلار. پس عملیات موفق بود. اما پرونده کوکوین یه مورد استثنایی بود و یه جورایی میشه گفت که بخت با ارین و کوکوین یار بوده. به هر حال 16% پولهای دزدی از دست رفت. این مقدار اون زمان یعنی تو سال 2020 چیزی معادل 45.5 میلیون دلار آمریکا بود و حتی این مبلغ خیلی بیشتر از پولهایی بود که گروه لازاروس از ترفندهای دیگه دزدیشون مثل حقه‌های دزدی از خودپردازها یا بهتر بگیم جکپاتینگ این خودپردازها و هک بانکی به اسم ولتا به دست آورده بود. البته خالی از لطف نیست که بگیم کوکوین در برابر اینجور خسارت‌ها بیمه هم بود و خوشبختانه میگن که هیچ کدوم از مشتری‌های کوکوین پولی رو توی این سانحه از دست نداد. لازمه بگیم که این تنها سرقت کریپتویی نیست که به هکرهای کره شمالی نسبت داده میشه. در واقع اگر مجموع همه سرقت‌های کریپتویی که تا به امروز به گروه لازاروس نسبت داده شده رو جمع بزنیم، به رقم حیرت‌آور 1.7 میلیارد دلار میرسیم. یعنی هکرهای کره شمالی از هک‌های مرتبط با کریپتو خیلی بیشتر از هک‌های بانکی سنتی درآمد داشتن. یه نمونه دیگه از سرقت‌های بزرگ لازاروس از بازی اکسی اینفینیتی بود. اگر تو حوزه کریپتو فعال باشید حتما اسم اکسی اینفینیتی و توکن اکسی رو شنیدید. اکسی اینفینیتی یه بازی بلاکچینی محبوب و با محوریت NFT ها هستش و جزو اولین بازی‌های بلاکچینی که مدل پلی تو ارن رو با موفقیت روی شبکه اتریوم اجرا می‌کرد. اکسی تو دوران اوجش انقدر محبوب شده بود که خیلی از بازیکناش به ویژه تو کشورهای در حال توسعه مثل فیلیپین، ونزوئلا و اندونزی تونستن از این طریق هزینه‌های زندگی خودشون رو تامین کنن. حالا تو مارس 2022 یعنی 2 سال بعد از حمله به کوکوین، هکرهای کره شمالی متهم به این شدن که اونا بودن که این بازی رو هدف قرار دادن و رقمی معادل 600 میلیون دلار دیگر رو هم به سرقت بردن. این سرقت‌هایی که گفتیم لازاروس انجام داده با نرخ دلاری زمان انجام سرقت محاسبه شدن. یعنی مثلا زمانی که بیت کوین 10,000، 20,000 یا مثلا 60,000 دلار بود. الان که داریم این ویدیو رو میسازیم قیمت بیت کوین 100,000 دلاره و طبیعتاً این 600 میلیون دلاری که از اکسی دزدیده شده الان یه رقم میلیارد دلاریه. حالا اینو داشته باشید. میشه گفت لازاروس علاوه بر این که هکرهای خفنی داره، تریدرهای با تجربه‌ای هم داره که هر بار بیت کوین یه روند صعودی رو طی می‌کنه و به سقفش نزدیک میشه، شروع می‌کنن به فروختن و نوسانگیری. این نوسانگیری تبدیل شده به بخش مهمی از بازی پولشویی کره شمالیا. اینکه یک گروه هکری که زیر پرچم یک کشور سوسیالیستی کار می‌کنه، حالا تبدیل شده به تریدر حرفه‌ای تو دنیای کریپتو هم چیز طعنه‌آمیزیه واقعا. حالا که داریم به انتهای ویدیو نزدیک میشیم، هنوز یه سوالی ذهن ما رو درگیر کرده و اونم اینه که لازاروس تا حالا چقدر از این پولها رو واقعا تونسته نقد کنه و چقدرش هنوز همینجوری توی کیف پولهای مختلف این ور اون ور بلوکه مونده و منتظر یه فرصت خوب برای نقد کردنه. ارین میگه که ما یه چشممون همیشه به کیف پولایی هست که تا حالا شناسایی کردیم. تقریبا نصف دارایی‌های سرقت شده فعلا توی همین کیف پولها موندن و نتونستن نقدشون کنن.
پس به محض اینکه هر جابجایی انجام بشه، اگر بتونیم جلوش رو میگیریم. فرقی هم نمیکنه که نصف شب باشه یا وسط پیکنیک خانوادگی باشه یا حتی اگر سالها طول بکشه. از طرف دیگه خوشبختانه دولت امریکا هم دنبال راهکارهایی برای مقابله با این قبیل سرقت‌های بزرگه. یکی از ایده‌هاشون هم اعمال تحریم‌های سنگین روی میکسرهای کریپتوئه. ولی باید بدونیم که از بین بردن میکسرهای کریپتویی اصلاً کار راحتی نیست. چون اکثرشون سیستم‌های غیر متمرکز هستن و هیچ شخص یا شرکت خاصی کنترلشون نمی‌کنه. برای همین امریکا تصمیم گرفت روی 2 تا از میکسرهای محبوب گروه لازاروس تحریم بذاره: بلندر و تورنادو کش. بعد از اعمال این تحریم‌ها هم ظاهراً یکی از دیولپرهای تورنادو کش توی هلند دستگیر میشه. الان هم تو بازداشته و اتهامش اینه که پولشویی رو تسهیل کرده و یه عالمه دارایی غیرقانونی از جرایم گروه لازاروس درآورده. بلندر اما خیلی سریع خودش جمع شد و از دسترس خارج شد، یا حداقل اینجوری وانمود می‌کردن که تعطیل شد. تحلیلگرای کریپتو میگن که بلندر در واقع الان به سندباد یا سینبد تغییر نام داده و الان داره فعالیت میکنه. ارین میگه که این میکسر سینبد الان محبوب ترین سرویس پولشویی کریپتویی برای گروه لازاروسه و طبق گزارش‌های شرکت ردیابی کریپتو همین گروه تا حالا بالای 100 میلیون دلار رو توی این میکسر شستن. یه جورایی این ماجرا قشنگ تبدیل به یه بازی موش و گربه شده و از شواهدی که می‌بینیم به نظر نمیاد گروه لازاروس به این زودی‌ها دست از هدف گرفتن بازار کریپتو برداره. موضوع نگران کننده اینجاست که تقریباً میدونیم و میشه حدس زد که این پولهای هنگفت چه جاهایی خرج میشه. تو این سالها علیرغم تحریم‌های سخت سازمان ملل، کره شمالی بازم موفق شده مبالغی که برای برنامه سلاح هسته‌ایش نیاز داره رو تهیه کنه. از یه پرونده دزدی از بانک تو بنگلادش گرفته تا هک صرافی کوکوین، ظاهراً پولایی که لازاروس سرقت میکنه در نهایت خرج توسعه موشک‌ها و کلاهک‌های اتمی کره شمالی میشه. در انتهای این ویدیو باید بگیم که این ماجراها همچنان ادامه دارن و هیچ کس هم نمیتونه پیش بینی کنه که چه زمانی یا کجا گروه لازاروس دوباره وارد عمل میشه. فقط میتونیم بگیم که امیدواریم پروتکل‌های امنیتی تو پروژه‌ها و دنیای کریپتو انقدر قدرتمند بشن که بشه خسارت کاربرها در اونها به صفر برسه و بتونیم شاهد امنیت بیشتری توی دنیای کریپتو باشیم. اگر شما هم مثل ما علاقمند به ماجراهای عجیب و پر رمز و راز کریپتو و تکنولوژی هستید، حتما به کانال ما جوین بشید. تا داستان بعدی، خدا نگهدارتون.